صدای ما، صدای صنعت ساخت و ساز تورنتو. سلام، من حمید همتی هستم و شما مهمان من در قسمت 14 پادکست سرای ما هستین. این قسمت در تاریخ 8 دسامبر 2023 در تورنتو ضبط و پخش میشه. پادکست سرای ما پادکستی است که در هر قسمتش با یک کارشناس در مورد یکی از موضوعات مرتبط با صنعت ساخت و ساز در تورنتو صحبت میکنیم. برای دسترسی به همه قسمت‌های پادکست سرای ما میتونید ما رو در تلگرام، اینستاگرام، اسپاتیفای، کست باکس، استیچر، یوتیوب و همچنین گوگل پادکست پیدا کنید. من امروز در خدمت آقای دکتر فرید رضاییان از شرکت سازان هستم و میخوایم در مورد کلاً طراحی سازه با هم صحبت کنیم. آقای فرید عزیز، خیلی ممنون که این وقت رو به ما دادین و در واقع این فرصت رو ایجاد کردین که بتونیم در مورد تجربیات وسیع شما در مورد طراحی سازه چه در ایران و چه در کانادا با هم گپ و گفتی داشته باشیم. سلام حمید خان و سلام به همه دوستانی که هر زمانی این پادکست رو میشنون. مرسی از تعریف سخاوتمندانه شما. در خدمتتون هستم. یه معرفی میخوای از خودت داشته باشی در مورد تحصیلات، تجربیات؟ حتما. فرید رضاییان، من دکترای مهندسی سازه رو از دانشگاه علم و صنعت گرفتم. فوق لیسانس رو هم دانشگاه علم و صنعت بودم و لیسانس رو دانشگاه بین المللی امام خمینی. بعد از فوق لیسانس تدریس تو دانشگاه رو شروع کردم و 14 سال پشت سر هم دانشگاه درس دادم که عضو هیئت علمی تمام وقت دانشگاه آزاد کرج بودم تا زمانی که دیگه کلاً مهاجرت کردم و اومدم اینجا، یعنی از سال 2018 به بعد دیگه عضو هیئت علمی نبودم. تخصص اصلی که سالها تو ایران دنبالش کردم استیل استراکچر بود. تقریبا تو همه زمینه‌هاش از پژوهش تا اجرای سازه فولادی کار کردم، چه تو بحث‌های استانداردسازی، تهیه استانداردها، چه استانداردهای ملی چه استانداردهای بین المللی. بعدم که دست تقدیر ما رو رسوند اینجا، کلاً شیفت شد روی چوب و روی وود و کلاً اون تجربه کمابیش فعلا مسکوته تا بعد ببینیم که خدا چی میخواد. البته خب اینجا هم سازه‌ها چوبی هستن ولی بالاخره خوشبختانه هنوز از میخای آهنی استفاده می‌کنن. میخواستم ببینم حالا تو با استاندارد مختلف کار کردید، با استانداردهای ایرانی، آمریکایی، کانادایی، بعضا خاورمیانه کار کردید. آیا تفاوت ماهوی هست بین این استانداردهای مختلف در مورد طراحی سازه؟ اینطوری من میتونم راجع بهش صحبت بکنم که یوروکد رو شما تو یک ور بازی ببینید و کدای آمریکای شمالی رو یک سمت دیگه ماجرا ببینید. بقیه کشورها، به جز ژاپن و نیوزلند و استرالیا، حالا اونا رو فعلا کاری نداشته باشین، به یک شکلی از این دو دسته استاندارد، یعنی آمریکای شمالی کد استاندارد، حالا اینا تعریف‌های مختلف داره ولی حالا به معنای عام کد و استانداردهایی که در آمریکای شمالی داریم و اونایی که مربوط به اتحادیه اروپا میشن. کدهای آمریکای شمالی خیلی ساده ترن، خیلی سیمپل تر به موضوع نگاه میکنن و پارامترهای کمتری رو در بحث طراحی شما باید باشون سر و کله بزنید. برعکس کدهای اروپایی خیلی دیتیل شدن، خیلی ریز شدن، انواع پارامترهای مختلف رو میان تعریف میکنن. یه نوعی این به فرهنگ بین این دوتا ناحیه تو دنیا برمیگرده. یعنی شما تو آمریکای شمالی ببینید همه چی بزرگتره، فضاها بزرگتره، ساختمان‌ها بزرگتره، ماشین‌ها بزرگتره، ولی تو اروپا به خاطر محدودیتایی که وجود داره همه چی یه جورایی
افکتیو مثلا شما ماشینای کوچیکتری میبینید، ماشینای اروپایی در قیاس با ماشینای آمریکایی کوچیکترن، برای اینکه به خروجی های اقتصادی تر برسن پارامترهای بیشتری رو وارد بحث طراحی هاشون میکنن. خیلی از کشورها مثلا کشور امارات از استانداردهای اروپایی استفاده میکنن، یعنی کلا الان بس BS مثلا استفاده میکنن توی دیزاینشون. خیلی از کشورها مثل آمریکای جنوبی کلا از استانداردهای آمریکایی استفاده میکنن. من خودم با استانداردهای آمریکایی به خاطر اینکه حالا ایران هم بودیم اقتباس کرده بودن از اونا، باشون راحت ترم، یعنی راحت تر میفهممشون تا حالا جایی که مجبور شدم برم سراغ استانداردهای اروپایی. کانادا هم با اینکه خیلی نزدیک به آمریکاست ولی تو خیلی از کدها مستقل عمل میکنه، روابط خودشو داره، شیوه خودشو داره، اما در بحث استاندارد متریال به خاطر نزدیکی و به خاطر واردات صادراتی که با آمریکا داره خیلی از استانداردهای متریال رو پذیرفته و عیناً هم داره از همونا استفاده میکنه. حتی در بعضی موارد برای خودش استاندارد داره، اما در حالت کلی مثلا پیچ و مهره یه جورایی همون هایی رو که در آمریکا هست عیناً اینجا تکرار شد. بله، این ساده کردن آیا به این معنی است که یه مقدار اوور دیزاین هم دقیقاً همین میشه. یعنی موقعی که شما یه پارامترایی رو میخواید لحاظ نکنید مجبورید که شرایط بحرانی تر رو براش ببینید که از اون پارامتر بپرید و برید. به همین خاطر بله، به عنوان یه رابطه سرانگشتی میتونیم بگیم اگه شما مثلا یه استیل استراکچر رو با AEC دیزاین کنید یا با یوروکد دیزاین بکنید، انتظار میره که یوروکد مقاطع سبکتری رو، اقتصادی تری رو به شما بدن تا استانداردهای آمریکایی. بله، این حرف درستی. از منظر مسئولیت‌های مهندس چه در حین دیزاین و چه در هنگام اجرا، آیا تفاوتی بین اینها هست یا اونا ساختارهایی است که بیشتر دارید به تو سطح شهرداری ها و رگولیشن های در واقع محدودتری مربوط میشه؟ من تجربه کار توی اروپا رو ندارم، یعنی هیچ وقت توی هیچ پروژه‌ای مستقیما درگیر نبودم، اما تجربه‌ای که حالا توی کانادا و آمریکا و خاورمیانه رو دارم تقریبا شبیه به همن. یعنی خیلی تفاوتی بین مسئولیتایی که یه مهندس وجود داره نیست. حالا مثلا یه جایی شبیه کانادا مثلا 15 ساله، یه جای دیگه مثلا ممکنه این مسئولیت تا 10 سال ادامه دار باشه، ولی خیلی خیلی شبیه به همن و توی کامن پرکتیس مقداری فرق میکنن. مثلا شما در یه جاهایی توی آمریکا مثلا میگم در حوزه استیل استراکچر کانکشن رو خود EOR دیزاین میکنه، اما تو کانادا این اتفاق نمیفته. یه بخشایش لوکال و کامن پرکتیس هست، اما در کل در بابت در حوزه مسئولیت پذیری و مسئولیت داشتن خیلی شبیه به هم بر اساس تجربه من. در مورد ساختار حالا انجام یک پروژه از موقعی که اون طراحی مفهومی و کانسپتش شروع میشه تا زمانی که کار اجراش تموم میشه و به بهره برداری میرسه، میخواستم تجربه تو رو بدونم. خب توی ایران یه مقداری همچین انگار که ساختارمندتر هستش، نمیدونم بخش مشاور معمولا میاد تو بخش نظارت بر اجرا، نظارت مقیم، ناظر مقیم داریم ما و همچنین ارتباط تنگ تری هست اونجا، انگار تو تمام مراحل ساخت یه جورایی مهندس اونجا هستش و حضور داره، به شکلی با تایید مهندس کار جلو میره. اینجا توی کانادا این موضوع رو حالا تجربه تو چطور بوده
که نقش مهندس وقتی که کار تموم میشه و مهر مهندسی میخوره و میره برای اجرا، حالا مجوزهای لازم رو میگیره، اونجا حضور مهندس طراح تا چقدر در حین اجرا هستش؟ من راستشو بخواید توی کانادا پروژه خیلی بزرگی که مستقیما خودم مسئول پروژه بوده باشم نداشتم تا به این لحظه. اما در مورد پروژه هایی که در شرکت های دیگه کار کردم و پروژه های بزرگی بوده، اینجوری نیست که تیم مهندسی کلن ارتباطش با پروژه قطع بشه. بازدیدهای منظمی وجود داره، معمولا هفتگی هستیم بازدیدها که از طرف کانسالتنت انجینیر، حالا به شکل خاص استراکچرال کانسالتنت، یک نفر میره توی سایت بازدید انجام میده و اطلاعات رو برداشت میکنه. بر اساس اطلاعاتی که برداشت کرده نیاز باشه سایت اینستراکشن تولید میشه و ارسال میشه و یا هر اتفاقی که مربوط به این باشه. اما اون واژه ناظر مقیم رو اینجا کانسالتنت انجینیر نداره، ولی واژه، یعنی اون شرکت ترد پارت که حالا مسئول اینسپکشن در بخشای مختلف هست تو پروژه های بزرگ معمولا استخدام میشه، یعنی باید استخدام بشه بر اساس اسپسیفیکیشنی که کانسالتنت در اسناد مناقصه گنجونده. و خود انجینیر هم در طول اجرای پروژه به شکل پریودیک و منظم ابزرویشن رو داره و بر اساس ابزرویشن ریپورت ها رو تهیه میکنه و کار رو جلو میبره. الان به تجربه حالا یه کوچولو دورتری که الان من دارم در حال حاضر مربوط به پلی هست که توی برامپتون داره اجرا میشه و خبر دارم از درگیری هایی که بین استراکچرال انجینیر اون پروژه با بقیه عوامل هست و تقریبا دائم نماینده مشاور به خاطر اهمیت پروژه توی پروژه هست و داره دیل میکنه با بقیه عوامل. شبیه ایران نیست که شما یک نفر از صبح چشاشو وا بکنه توی پروژه به عنوان ناظر مقیم، اما نه، اینطوری هم نیست که کاملا ارتباط قطع بشه و این عوامل کلا به شکل جزیره‌های جداگانه کار رو جلو ببرن. ببین، ما اگه ساختمون رو بخوایم اینجوری بگیم که یک ساختمان، حالا یه مسئله ساختمانی هست، یه نیروی کاری هست و یک دانش مهندسی که باید اینجا به کار بیاد تا این نیروی کاری بتونه به درستی مصالح رو استفاده بکنه و در نهایت اون ساختمون ساخته بشه. خب این دانش مهندسی در سطوح مختلفی تزریق میشه به این پروژه. در ابتدا خب شاید اون طراح ساختمون سهم بیشتری داره، ولی بعد که میریم جلوتر خب مثلا بحث شاپ دراینگ میاد که معمولا طراحا وارد اون مرحله نمیشه. دوباره خود سازندگان، فابریکیتورها، اونا میان با توجه به روش‌های ساختی که خودشون دارن دوباره اون نقش مهندسی رو دارن، ولی خب باز بالاخره دانش مهندسی هست، ولی انگار چارچوبای اصلیشو اون بیلدینگ انجینیر گذاشته. بعد دوباره میریم داخل خود ساخت، دوباره مسئله که تو ساخت مطرح میشه، انگار باید خود پیمانکارم دانش داشته باشه، حداقل بتونه اینا رو بفهمه، بخونه، اجرا بکنه. و یا مسائلی که توی اجرا پیش میاد، حالا باید سازه‌های موقتی داشته باشه، حالا اون بنا به دانش و فهم خودش اون کار رو انجام میده. یه توالی باید بالاخره تو این گردش دانش مهندسی از مهندس ناظر تا بخش اجرا باید باشه و اونا یک فهم مشترکی از دانش مهندسی داشته باشن. اون چیزی که توی اینجا میبینی شما، ترید ما یا اون کسایی که تو کار ساخت هستن، فابریکیتور هستن، به نظرت حالا میشه گفت دانش اونا میشه ریلایبل، میشه تکیه کرد بر دانش اونا و مهندس میتونه بگه خب من یه مقداری از بار مسئولیتم کمتر، چون طرفم بالاخره میفهمم نیاز نیست همه چیز رو توی نقشه های خودم ذکر بکنم. اینجا من یه شاید بیشترین تفاوتی که دیدم بین مهندسا توی دقیقاً تو همین استپ بوده که مهندس میگه که من نقشه تولید میکنم یا تهیه میکنم برای جواز و حالا فور پرمیت و یه سری از عوامل رو کلا تو این موضوع نمیبینه
به شکل مشخص مثلا اگر یه ساختمون که هست نمای سنگیه، مهندس نمیاد دیتیل های مربوط به این رو لحاظ بکنه. من کمتر دیدم مهندسی چنین کاری رو بکنه، حداقل تو ساختمون‌های شهری، و میگه من نقشه فور پرمیت دارم میدم، مسئولیت من در حد فور پرمیت. من به نظرم این اتفاق نباید اینطوری بیفته. هر المانی که در سازه وجود داره وزن داره و اون وزن باید به عنوان دید لود ترانسفر بشه به تکیهگاه. به نظر من در محدوده مسئولیتی مهندس میگنجه که اونا رو ببینه، براشون دیتیل تهیه بکنه یا نوت هایی رو بذاره که پیمانکار بر اساس اون نوت ها بتونه شاپ دراینگ تولید بکنه. این حلقه ای که شما الان فرمودید بین طراح سازه و پیمانکار میشه شاپ دراینگ های بخش های مختلف که حالا به شکل نرم توی ساختمان‌های کوچیک یه شاپ دراینگ برای تراس وجود داره، یه دونه برای در حقیقت جویستا یا لامبرها وجود داره. اگر المان فولادی وجود داشته باشه در اون طراحی برای استیل استراکچر، و یک دونه هم که کمتر بهش پرداخته میشه مربوط به سنگ ها و بریک هست و آجرایی هست که توی ساختمون هست. خروجی استراکچر تبدیل میشه به یه تعدادی شاپ دراینگ. مثلا در حوزه فوتینگ و فاندیشن هم واقعیت اینه که باید شاپ دراینگ ریبار تهیه بشه، اما برای ساختمان‌های کوچیک دیگه تریدا انقدر باش کار کردن و انقدر تقریبا همه چی نرمه و شبیه به همه تهیه نمی‌کنن. اما شما پروژه‌تون یه مقداری بزرگ بشه می‌بینید که برای بخش ریبار هم باید شاپ دراینگ تهیه بشه و پیمانکار یعنی جی سی باید یه تریدی رو بگیره که اون ترید حتی برای ریبارها شاپ دراینگ تهیه بکنه. روال هم به این شکلی که بعد از تهیه شاپ دراینگ باید بیاد مهندس و باید بیاد معمار پروژه شاپ دراینگ از پوینت آف ویو های خودشون کنترل بکنن، یعنی معمار از نظر ابعاد و اندازه و الیویشن و این ماجراها و یک مهندس هم از نظر ابعاد و دایمنشن هایی که مربوط به المان های سازه‌ای میشه اینا رو کنترل بکنن، رفت و برگشت با ترید انجام بشه. اون دانش مهندسی که از نقشه های سازه شروع میشه و در اجرا ما دنبالش هستیم، یه بخش خوبیش از طریق شاپ میاد و میره توی پروژه پیاده سازی میشه. خیلی مهمه که اگر شما یک نقشه رو تولید میکنید و یه قراردادی رو میبندین، بخشای مربوط به کنترل شاپش رو هم توش بگنجونید، چون اون چیزی که واقعا اجرا میشه بر اساس شاپ اجرا میشه. و خیلی ها من دیدم حتی تو پروژه های به نسبت بزرگ اونر پروژه یا بیلدر پروژه به من گفته که نقشه‌ای که رونا تهیه میکنه رو تو باید فالو بکنی و دنبال بکنی. مثلا بیلدری بوده که اینجا بالای 20 تا 30 تا ساختمون توی 10 سال گذشته ساخت. حتی برای یه چنین آدم با تجربه در حوزه ساخت این اشتباه به وجود اومده که من کلی واسش توضیح دادم که ببین فلانی اون باید نقشه مهندس سازه رو فالو بکنه و دنبال بکنه، که خوشبختانه رفت سیتی ریچموند هیل و اونجا نگهش داشتن و اونا واسش توضیح دادن، متوجه شد که واقعا چه روالی وجود داره. ولی برگردیم به بحثمون، اگر شاپ دراینگ ها به موقع تهیه بشه، در زمان خودش تهیه بشه و کنترل بشه، میتونیم انتظار داشته باشیم که اون تفکر مهندسیه با کمترین تغییرات داره میره و اجرا میشه. به بیلدر اشاره کردیم.
خب اینجا یکی از مسائلی که داریم همین موضوع هستش که در واقع تو ساختمان‌های کوچیک که بیلدرها سر کار دارن باش، این که خب این ارتباط خیلی خوبی بین دفتر طراحی و کارگاه نیستش و تریدا برای خودشون کار میکنن. اونم دانشی هم که دارن دانش تجربی یاد گرفتن اکثرا، این که بخوام برن دوره آموزشی راجع به کار خودشون یاد گرفته باشن. در کسی که کار فریم انجام میدن یا کار فوتینگ انجام میدن و اونا هم روی چیزی که به تجربه خودشون یاد گرفتن میرن جلو و بعضا نقشه ها رو اصلا با جزئیات نمیخونن، اصلا یه جاهایی رو اصلا اجرا نمیکنن، بعدن میان میگن که این چیه اینجا نوشتین و توجیه نیستن. و اون در واقع نقش بیلدر خیلی مهمه که بخواد اینو انجام بده و هر جا که براشون مبهمه بیان سوال بپرسن. خواستم تجربه تو رو بدونم راجع به این موضوع و اتفاقاتی که تو کارگاه میفته. کاملا موافقم با شما، مخصوصا تریدایی که یه کمی سابقه بیشتری دارن اساسا اعتقادی به خوندن نقشه ندارن و اینه که من 20 ساله دارم این کارو میکنم و همین اجرا شده، تمام شده، همش هم سر پاس، هیچ اتفاقی هم نیفتاده. یه خاطره بامزه بگم براتون، یه پروژه‌ای رو من به نسبت بزرگ طراحی کردم، بعد رفتم فوتینگ فاندیشن، یعنی فوتینگ، ریبارای فوتینگ رو ببینم. بیلدرش یه آقای کانادایی نشستن 62 ساله بود. خونه بغلی رو به من نشون داد، گفت ببین اینو من سال 99 ساختمش، وایساده داری میبینیش، هیچ ربطی هم به نقشه تو نداره، اندازه و قوارش هم عین همین ساختمون، تو اصلا 2 برابر اون داری اینجا منو چیز میکنی، شارژ میکنی، من باید ریبار استفاده بکنم توی این پروژه. درست میگید شما، این تفکر باید از بیلدر یا جی سی به تریدا برسه. ترید میاد که در کوتاه‌ترین زمان ممکنه، به ساده ترین شکل ممکنه پروژه رو انجام بده که بتونه بره پروژه بعدیش و بتونه در حقیقت اون درآمد مد نظرش رو داشته باشه. اون بیلدر، اون کوردینیتور، اون جیز، هر اسمی میخوایم روش بذاریم، اون خیلی نقشه مهمی رو داره که اصلا نقشه ها رو ریویو بکنه، نقشه ها رو خودش بخونه، به ترید انتقال بده. من تجربه‌ام کمه ولی 3-4 تا پروژه من فقط تو این سالا داشتم که خود بیلدر واقعا اهمیت قائل میشد برای نقشه‌ای که گرفته بود، پیگیری میکرد، تریداش رو ازشون میخواست که دقیقاً مثل نقشه جلو برن. موافقم با شما، این تیکه خیلی تأثیر میذاره در کیفیت نهایی کار که حاصل میشه. آره اینجا خب ترید مسئولیتی هم نداره متاسفانه. بله. در واقع از یه طرف جیسی قرارداد بسته، از یک طرف مهندس امضا کرده و اون وسط داره کار رو انجام میده، میره، مسئولیتی هم نداره، سریع‌تر هم میخواد به پروژه بعدیش برسه. بنظرم اینجا یک خلایی هم هستش از جهت مقررات ساختمانی که باید تریداشون هم بالاخره باید یه حداقل الیجیبیلیتی به قول معروف صلاحیتی داشته باشن، حداقل بتونن نقشه رو بخونن. تو ساختمان‌ها حالا جدیدم که ما بالاخره مصالح جدید میاد، انواع اقسام نوآوری‌های مختلفی که هستش اینجا و اونا هم خیلی باشون آشنا نیستن. بله. نمیدونم با اقسام محصولاتی که هست یا به خوبی بخوان بخونن اون راهنمای اون سازنده رو که این رو چطوری باید نصب بکنی، چطوری باید بسازه. اینا یک خلاهایی است که اینجا دیده میشه. بله موافقم با شما کاملا. یعنی اینطوری خدمتتون عرض بکنم، برداشت من با توجه به تجربه کمی که اینجا دارم، تیست ساخت و ساز عوض شده، ایده های جدید اومده، اما سازنده ها به همون نسبت رشد نکردن.
به قول خودشون یه واژه بامزه‌ای هم دارن که ما اولد اسکولی، تو همون اولد اسکولشون باقی موندن، ولی در حقیقت بقیه بخشا رفتن مدرن اسکول. این خلا دقیقا وجود داره. دقیقا. حالا هیبرید شدن سازه ها از یه طرف مثلا بخش اسکلت فلزی بیشتر میشه، یه جوری چوب و فلز و اینا در کنار هم دیگه اومدن، تریدهای مختلف دارن میان کار میکنن و این که چطوری این پیوستگی بین اینا ایجاد بشه، یک پارچگی بخواد تامین بشه. بعضن طرف استیلشو کار کرده رفته، بعد میبینی که اون جویستای چوبی که روش نشسته اینا خوب هم مرتبط نیستن و عملا اون دیافراگم، اون مبانی طراحی که تو این ساختمون رفته در عمل پیاده نمیشه. دقیقا. حالا یه خوششانسی توی آنتاریو وجود داره که خب نه باد خیلی شدیدی وجود داره نه زلزله خیلی شدیدی وجود داره، ولی با توجه به تغییر اقلیمی که داره رخ میده ممکنه مثلا 3 سال بعد، 4 سال بعد، 10 سال بعد اینجا اصلا منطقه مثلا بادخیز بشه و اون موقع همه این ساختمانایی که بدون توجه به نیروی جانبی تولید شدن که تعدادشون هم کم نیست دچار آسیب بشن. مثل همون اتفاقی که توی شمال اونتاریو تو بری افتاد دیگه و یه سری از ساختمونا کلاً خاطر بحث باد سقفشون دچار مشکل شد. ولی واقعا اون گرد بادهایی که مثلا در فلوریدا میاد، من میگم اگه این بخواد این اتفاق تو تورنتو بیاد واقعا میگم با توجه به اصلا به تغییرات اقلیم اصلا بعید نیست چه این اتفاقی بیفته. بله. اینا در واقع مسئله که اینجا ایجاد میکنه نقش مهندس استراکچر رو قوی تر میکنه. در واقع این آموزش رو به نظرم باید مهندس استراکچر بده، پیشنهاد بده به بیلدر که یه جورایی حداقل توجیه بکنه. میدونی صرف این که تو نقشه نوشته شده به نظر من کافی نیست. ما کیک آف میتینگ با بیلدر میذاریم ابتدای هر پروژه و معمولا هم صورت جلسه میکنیم که ما این موارد رو همون مخصوصا مثلا موقعی که ما روی فاندیشن وال بیس پلیت داریم کاملا توجیه میکنیم، یعنی جلسه میذاریم و همه اینا رو قبلش با بیلدر صحبت میکنیم. ولی با این حال من دیدم که 40% کار بهتر شده، یعنی بازم اون تریده میاد کار خودشو میکنه، ولی خیلی موثره این موضوع. درسته. تجربه شما در مورد بازرس‌های شهرداری چطور هستش؟ اینسپکتورایی که میان نگاه میکنن، بعد چقدر میتونه مهندس واقعا بگه که خب بالاخره اینسپکتور نگاه کرد؟ راستشو بخواید من با اونایی که توی آنتاریو هستن خیلی زیاد تجربه نداشتم با بازرس‌ها، ولی 2 تا تجربه خودم رو توی کالیفرنیا خدمتتون عرض میکنم. اونجا بازرسا تو بعضی از سیتی های کالیفرنیا به شدت با دقت کار میکنن، یعنی میرن وقت میذارن نقشه رو باز میکنن. حتی 1-2 نفرشون با ما تماس گرفتن که اینجای نقشتون به نظر میرسه که با اینکه پرمیت شده، با اینکه ریویو شده بود و این ماجرا، اینجای نقشه به نظر میرسه که مثلا گیر داره، مشکل داره. و حتی 1-2 نفرشون یه کامنتی هم داده بودن که دخالت تو کار استراکچر بود، باشون دیل کردیم، ایمیل زدیم و حرفشون رو پس گرفتیم. تجربه من اینه که اینجا اونایی که من تجربه داشتم خیلی جدی به ماجرا نگاه نمیکنن. حالا شما خودت حمید خان تجربت خیلی بیشتره، ولی من قیاس بخوام بکنم تجربه من توی آمریکا اینه که بازرسا خیلی بیشتر زمان میذارن و بیشتر عمیق میشن توی نقشه و توی تطابقش.
اینجام به قول شما کسی که اولد اسکول هستن به همین شکل، ولی باز کسی که جوانتر هستن، کنجکاوتر هستن، دلشون میخواد که کارشون بی‌نقص‌تر بره بیرون، خب اونا میخوان که حداقل میخوان که مهندس بیاد نظرشو بده. جالبه توی پروژه ما داشتیم و این پروژه یه سمت ساختمون پنجره‌های خیلی بزرگی داشت، تقریبا تمام یه وجه ساختمون پنجره بود و ما اونجا مامنت فریم، استیل مامنت فریم اجرا کردیم. بعد صاحبخونه از من خواست که بیام یه نگاهی بکنم و من دیدم که اصلا کلا استیل فریم من اصلا اجرا نکرده، تمام کار تموم شده بود تقریبا و دیگه اونجا دیگه خیلی هم سخته، چطور تو می‌خوای بعد چیکار؟ و گفتم این اصلا اجرا نکرده. بعد گفتم که از من اجرا نکرد و پیمانکارم انداخته بود رفته بود، یعنی اینکه حالا مسئولیت خودشو به هر علتی شونه خالی کرده بود رفته بود و صاحبخونه هم گفتش که به من نامه بده. منم گفتم من واقعا نمیتونم چنین کاری بکنم. بعد میگفت اینسپکتور اومده پس کرده. گفتم خب اگه اینسپکتور پس کرده چه نامه من نیاز داری؟ و برام خیلی جالب بود چطوری چنین چیزی رو اینسپکتور پس کرده رفته. بله اینجا میگم در حد تجربه من و در حد قیاس خیلی نقشه رو نمیخونن و بازرسی میکنن، همونطوری که بیلدرام خیلی نقشه رو نمیخونن. حتی میگم همه بیلدرها یا همه اینسپکتورها منظورم نیستا، در حد تجربه من، اونایی که من باهاشون ارتباط داشتم. آره موضوعاتی بودی به نظرت خیلی اینجا رعایت نمیشه مثل توی اجرا کردن؟ مثلا این سری نکات ریزی هست که ما اونجا خب یه مقدار حساسیت داریم. مثلا من برای خودم یکی از چیزایی که برام خیلی جالبه نیل زدنه. بله نیلینگ. بله باز من یه چیز جالب بگم. شما توی آمریکا یه چیزی تعریف میشه به اسم اسپشیال اینسپکشن که یه فرم جدایی داره. جاهایی که تیپ دیوار برشی از یه عددی رد میشه شما باید توی نقشه فرم اسپشیال اینسپکشن رو بذاری و تیک بزنی که دیوار باید اسپشیال اینسپکشنش. و این اسپشیال اینسپکشن یه سری آدمایی هستن که لایسنس دارن، مالک موظفه بره اینا رو هایر بکنه و اونا میان تک تک نیل ها رو چک میکنن که پترن نیل ها منطبق باشه با آن چیزی که در استراکچرال دراینگ هست. ما یه چنین چیزی رو تا جایی که من میدونم در کانادا نداریم یا حداقل در اونتاریو نداریم. خیلی خوب بود که اگر یه چنین فرمی برای المان‌هایی که تأثیرگذارن یا مهندس سازه فکر میکنه که تأثیرگذار هستن وجود داشت که شما تیک میزدید در نقشه که یه آدم متخصص بره اون کارو بکنه. چون ظاهرا اینجا شما با گذراندن یه سری از دوره و اینا میتونید سیتی اینسپکتور بشین و نیازی نداره حتما مدرک دانشگاهی داشته باشین، کالج خاصی رفته باشین. موافقم با شما، موافقم، مخصوصا در ساختمان‌های حالا با فضای باز و اوپن کانسپت یه سری المان‌ها خیلی مهم میشن. مثلا همین که شما فرمودید این که استیل مومنت فریم شما چطوری به سازه چوبی شما وصل بشه، چه پترنی از نیل باید داشته باشه، چه استرپی باید اینجا وجود داشته باشه، کسی چک نمیکنه. و چون یک کمی هم از حالت نورمی که همه فریمرها و استیل فابریکیتورها باش آشنان خارجه، کسی اون دیتیل‌ها هم ریویو نمیکنه. کاملا باهاتون موافقم. یعنی شاید اگر این فالو بشه این اسپشیال اینسپکشن یه بخشی از این مشکلات حل بشه. آره ما یکی دیگه از مطلبی که کلا داریم اسکلت فلزی تو ساختمون کوچیک هستن. خب معمولا اسکلت فلزی رو میذارن به عنوان یک مامنت فریم میذارن
که بار جانبی رو بگیره و خب تو این مامنت فریم ها معمولا از جوش نفوذی استفاده میشه از کانکشناش. بله. و خب ما همیشه میگیم جوش نفوذی باید آزمایش غیر مخرب بشه. بله. ولی خب یکی از مواردیه که هیچ زیر بار نمیره یه ترد پارتی بیاد آزمایش غیر مخرب روی جوش نفوذی انجام بده و خب آخرش هم که حالا من نتیجه که یعنی در واقع چیزی که من برای خودم هست میگم این خود سازنده بیاد و مسئولیتش رو به عهده بگیره که این طبق نقشه ساخته شده و اینا. و اینا که از مواردیه که معمولا من ندیدم ساختمان کوچیک زیر بار آزمایش غیر مخرب برای جوش بره. بله موافقم با شما. بله منم تو ساختمان کوچیک واقعا نداشتم تجربهش. حالا که دیگه چیزی هم که هستش برای من این مهره هاست، این بولت ها. خب یاد یه سری مواردی رو گفته واسه اتصالات پیچی در آینامه که یا باید دبل بولت بشن یا باید نمیدونم خال جوش روش بخوره که باز نشه. و دوباره یکی از مسائلی که من همیشه تو پروژه‌ام دارم همینجور با یه بولت معمولی دیگه حالا طرف ایمپکتر استفاده کرده نکرده خدا میدونه و همینجوری ولش میکنه. جایی که دیگه بولت‌ها تو تنش توی در واقع تنشن هستن اونجا دیگه من الزام میکنم حتما زیر بار نمیرن. ولی واقعا یکی از مسائل ما همین مهره ها هستن که اینا همینجوری استفاده میشه. وارد یعنی یه سوالی پرسیدی که تا فردا صبحم بخوای میتونم راجبش برات حرف بزنم. ولی ببینید کلاً اینسپکشن پیچ و مهره پروداکت محور نیست، فرایند محوره. این چیزیه که خیلی ها درست بهش نگاه نمی‌کنن. حتی تو ایران هم که خب حجم سازهای فولادی خیلی بالا بود، یکی که میخواست بگه من خیلی خوب کار کردم میگه من همه پیچامو ترک زدم. ولی واقعیت مطلب اینه که بعضی از پارامترها، بعضی از المان‌ها رو شما نمیتونی بگی من میرم ته خط وای میسم و ته خط رو نگاه میکنم دیگه خیالم راحته که همه چی خوب. یکی از اون پارامترها پیچ و مهر است. یعنی شما موقعی که یک کانکشنی دارید که قراره با پیچ و مهره وصل بشه و اتصالتون گیر داره، یعنی باید اون نوع اتصال، حالا تو ایران بهش میگفتن استکاکی، حالا تو مثلا کدای این ور بهش میگن اسلیپ کریتیکال. این به این شکلی که دو مرحله داره. مرحله اول بهش میگن اسناگ تایت، مرحله دوم بهش میگن پریتنشنینگ یا فول تایتنینگ. یعنی اینسپکشن باید در دو مرحله اتصالات رو تحویل بگیره. یک بار موقعی که همه پیچا سفت اولیه میشن دیگه خیال فابریکیتور و اینسپکتور راحته که ورقا رو هم نشستن و همه جا بسته شده. مرحله دوم زمانیه که میخوان بیان اینو به پیشتنیدگی برسونن یا فول تایتنینگ کنن که حالا یا با این روش چرخش اضافه مهره این کار رو انجام میدن یا حالا روشی که با تورک متر انجامش بدن یا با پیچای خاص و اینا انجامش بدن. حتما باید اگر هم شما در حقیقت ترد پارت ندارید برای این بخش، این رو مسئولیتش رو فابریکیتور باید بپذیره و تأکید بکنه که بله من در دو مرحله این کار رو انجام دادم و اینا به پیش‌تنیدگی لازم رسیدن. در خصوص خالجوش و بولت اضافه و اینام که فرمودین نیازی نیست. در بیلدینگ استیل استراکچر شما موقعی که یک پیچی رو پیش‌تنیده میکنید اون رزوه های بین مهره و پیچ وارد ناحیه غیر خطی میشن و توی هم یه جورایی قفل میشن. امکان شل شدن در طول زمان وجود نداره. حتی اگر شما بخواید بازشون هم کنید، یعنی از قصد هم بخواید بازشون کنید، معمولاً به سختی این اتفاق میفته. یعنی صرف ایمپکتر استفاده کردن، صرف پیش‌تنیده شدن. یعنی شما شما ممکنه ایمپکت بزنید ولی پیش‌تنیده نشه. این که میگم شما مطمئن باشید از فول تایتنینگ که یکی از روش‌های استاندارد رو برای اینسپکت کردن داشته باشین و مطمئن باشید که این فول تایتن شده، اون به راحتی باز نمیشه.
چرا؟ چون پیچ وارد یه بخشایش وارد ناحیه غیر خطی شدن. یعنی دیگه اون شارپنسی که این دوتا رو هم داشتن، شما اول کار مهره رو بستی، دیگه قصه اون ریختی نیست. بله آره. به شرط اینکه آدم مطمئن بشه که فول تایتنینگ رخ داده. اگر فول تایتنینگ رخ نداده باشه، شما 3 مهرم رو هم ببندی، اون اتصال کار نمیکنه. یعنی از اسلیپ کریتیکال، یعنی به عنوان اتصال استیکاکی، این مهره که رو هم دیگه جمنات بخواد باشه بازم اسلیپ کریتیکال کار نمیکنه. شما فقط یه کمی خیالت راحت تره که خب این باز نمی. ببین مثلا ما یه موقع از شما میگی من داینامیک لود روی این سازه دارم، باید خیالم راحت باشه که این مهره باز نمیشه، اون یه قصه است. یا موقع از توی بیلدینگی ما داریم استفاده میکنیم، اونجا ما خیلی وایبریشن و داینامیک لود نداریم که اصلا بخوایم نگران باز شدن مهره باشیم. اما مهمه که مطمئن باشیم پیچای ما کاملا به پیش‌تنیدگی رسیدن. حالا اگر یه بار خواستین میتونیم آره حتما 2-3 ساعت راجع به موضوع صحبت کنیم. حالا راجع به اینسپکشن پیچ و مهره با هم صحبت کنیم. دقیقاً حتما فرصتی باشه. ولی در کل با توجه به همین سیستمی که هست، راجع به نظارت و همین دانشی که هست در ساختمان‌های کوچیک و همچنین این که اینا بالاخره پوشیده میشن بعد و تا دهه‌ها هیچ کس نمیدونه که اونجا چه خبر، چه اتفاقی افتاده. به نظرت کدوم روش در واقع مطمئن‌تره؟ اتصالات جوشی باشه یا اتصالات پیچ مهره باشه؟ ببینید این برمیگرده به توانمندی فابریکیتور. یه سری از فابریکیتورها هستن که جوشکارهای خوبی دارن، یه سری از فابریکیتورها هستن ماشینالات خوبی دارن، یعنی میتونن اتصالات دقیق با سوراخ‌های تلورانس‌های پایین رو در حقیقت تولید کنن. اگر جای اینا رو برعکس بکنید خب اتصال نابود شد. اما اگر بذاریم به عهده فابریکیتور، یعنی توی کانادا حداقل اینجوریه که EOR کانکشن دیزاین نمیکنه و نیروی طراحی کانکشن رو میده، فابریکیتور کانکشن رو دیزاین میکنه. چرا اصلا این اتفاق، یعنی فلسفه این که این اتفاق افتاده چیه؟ که اون فابریکیتوری که شما باهاش قرارداد میبندی با توجه به توانمندی خودش بیاد نوع اتصال رو دیزاین کنه. یعنی اگر یک فابریکیتوریه که جوشکار خوبی داره خب قطعا میره اتصالاتش رو جوشی دیزاین میکنه. فابریکیتوریه که توانمندی به واسطه ماشینالاتی که داره میتونه سوراخ‌های خوبی روی ورقا پیاده بکنه، میره از اون نوع اتصال استفاده میکنه. اگه بخوام توصیه بکنم، من تو کارهای جدیدم سعی میکنم تا اون جایی که امکان داره مومنت فریم استفاده نکنم. یعنی بعد از تجربه این چند تا ساختمون اخیر و اینکه حرف گوش نمیدن و اینکه اصلا شیر ترانسفر براشون مهم نیست، اصلا حسی نسبت به انتقال برش ندارن و هی باید هرس بخوری و بگی اینجا رو اینجوری کن، اینجا رو ترجیح همینه که تا اونجایی که میشه از مومنت فریم استفاده نکن. برم سراغ یه روش دیگه، به یه شکل دیگه ای سختی جانبی برای سازه فراهم کنم. اما اگر مجبور شدم یه چنین کاری بکنم، برای تک تکی اتصالات بین وود و استیل دیتیل تولید میکنم، برای تک تکش. شما ممکنه بگید اوکی خب ممکنه نمیخواد انجام بده، اوکی اون انجام نده، ولی من دیگه هیچ چیزی رو نمیذارم گنگ باقی بمونه، دارک باقی بمونه که بشه تفسیر دیگه ای ازش کرد. کاملا اون رو میام و کلیرش میکنم که مشخصا اینجا شما باید بیای از این کانکتور سیمسون استفاده بکنی در این فواصل با این تعداد میخ. اینجا باید بیای این تعداد میخو برای اینکه شیتینگ تو وصل کنی استفاده بکنی و ما بقیه ماجر. ترجیح هم به عدم استفاده از مومنت فریم.
آره، حالا محصولات پری انجینیر شده هم هستن، مثل همین سیمسون که اشاره کردی، حالا چه شیروالش چه مامنت فریم سیمسون. ولی یکی از حالا مسئله که ما اینجا داریم، اینا وقتی که میخوان در واقع اونا رو استفاده کنن، در واقع وقتی اینا رو سفارش میدن زمان زیادی میاد، بعضا از آمریکا وارد میشه، چند هفته، 3 هفته 4 هفته طول میکشه تا بیاد از آمریکا وارد بشه و یعنی باید خیلی از همون موقعی که پرمیتشون میاد بیلدر باید این سفارش خودش رو بذاره که بعد از این که حالا تخریب و کارهای نمیدونم خاک برداری اینا رو انجام داد، این مسئلهش برسه دستش کار بکنه. ولی این میتونه راهکاری باشه. بله راهکار جواب داده ای هم هست. حداقل نمیدونم ویدیوهای آموزشی هست، حداقل نمیدونم چیزایی هستش که آدم خیالش میاد راحت‌تر میتونه باشه که اونا رو میتونن هم خونتر هم هست. درست. یعنی با سازه چوبی راحت‌تر حالا جفت و جور میشه اگه بخوایم فارسیشو بگیم تا مثلا استیل استراکچر. بله همینطوره. ولی در کل واقعا باید مهندس سازه، یعنی یکی از مشکلاتی که اینجا هست قیمت مهندسی پایینه به نسبت به قیمت ساخت. بله. یعنی درصدی که برای کار مهندسی میدن نمیدونم زیر 1% کل کانستراکشن کاستشون هست و اینم یه فضا ایجاد کرده که خب مهندس با توجه به پولی که داره میگیره دیگه از یه زمانی از یه حدی بیشتر نمیتونه روی کار بگذاره و حالا یا رقابت اینجا زیاده یا به هر دلیل مختلف، ولی این فرهنگ کاری هست. بله. و باید دیگه مهندسا خودشون در واقع به شکلی دنبال موضوع باشن که در واقع بتونن کار خوب ارائه بدن و پولش هم به تناسب زمانی که رو کارشون میذارن دریافت بکنن تا در نهایت ساختمونی باشه که چون انتظار میره دیگه اینجا یه ساختمون میشه حداقل 100 سال انتظار میره که ساختمون کار بکنه با توجه به قیمت نهایی ساختمون که در میاد و اینا واقعا بحثی هستش که خود مهندسین باید حواسشون باشه. ولی بیلدران باید به این موضوع توجه بکنن، یعنی کسی که حالا چه صاحب خونه هست چه بیلدر هست، این هزینه‌ای که در واقع برای کار مهندسی میدن برای مهندس و زمانی که اون باید بگذاره در نهایت تو بلند مدت به نفع خودشون. نه اصلا چرا بلند مدت؟ ما شما محمدو میشناسین، خیلی وقتا موقعی که میخواد قرارداد ببنده با یه مشتری جدید یه داستان کوتاهی تعریف میکنه، من فقط یه جملهشو میگم و بهش میگه که تو پول یه دونه LVL تو از کل هزینه‌ای که میخوای برای تیم مهندسیت بدی بیشتره. پس اگر سیستم مهندسی بتونه یه دونه LVL برای تو سیو بکنه، یه دونه PSL برای تو سیو بکنه، تو برد کرده. بنابراین خیلی درگیر این عدده نباش. کامیونیکیشن خوبی هم هست، یعنی الان خب خیلی ها دیگه اون عددهای سابق رو حداقل تو اون ایریایی که ما کار میکنیم تو ذهنشون نیست و ادامه دارم هست. یعنی نه یه دونه پروژه 5 تا 6 تا با هر کدومشون رسیده و هر بارم این رقم هی داره افزایش پیدا میکنه. درسته. در کل ساختمانسازی توی کانادا و به خصوص تو شهر تورنتو با این حجم خونه هایی که نیاز هست ساخته بشه، یه موضوعی که یک سرمایه‌گذاری به نظرم سرمایه‌گذاری ملی هستش. بله. دولت تو تمام سطوحش باید وارد این موضوع بشه و اینکه بخواد در یک جای خیلی، چون همه چیز به نظر من برمیگرده به دیزاین خوب. دقیقاً. معماری خوب، کوردینیشن خوب و سازه خوب کاملا باشه. و اگر دیزاین خوب در همون ابتدا صورت نگیره، این ساختمون، این سرمایه‌گذاری و این پولی که در واسه دیزاین داره صرف میشه یه درصد بسیار کمی نسبت به هزینه ساختمون هست و در واقع اجتناب ناپذیره. کسی که خب پول کافی نگرفته نمیتونه زمان کافی صرف کنه و خیلی چیزا رو واگذار میکنه به سازنده دوباره اونم توجیه اگر نباشه مسائل مختلفی پیش میاد که در کل به نظرم باید یه بازنگری روی موضوع شکل بگیره و باید یک فرهنگ
سازی باید روی این موضوع شکل بگیره، چون واقعا کار مهندسی کاری نیستش که ما به قول خودمون میگیم خم رنگرزی. بله اینجوری نیستش من یه واژه دیگه ای دارم که یه واقعا یه نیستش، واقعا یه بحث کلیک نیست، یه کلیک بزنید همه چی بیاد بیرون و خیلی ریزه‌کاری‌هایی هست که این ریزه‌کاری‌ها، حالا من واقعا نمیدونم هوش مصنوعی اگر بخواد وارد بحث طراحی استراکچر، حتی طراحی مهندسی، اگر هوش مصنوعی بخواد بیاد، احتمالاً ما باید یه چیزایی مثل دیتیل های استاندارد، محصولات استاندارد، همین چیزایی که در واقع برای این ساختمون هایی که شما این ساختمون ادیشن داری میخوای روش یه کارایی بکنی، حالا من میگم باید یه ژیمناستیک استراکچری باید روش بزنی که این ساختمون ادیشن چطوری میخواد با این فوتینگ موجودش و با این فرنگ موجودش رو میخواد حالا یه چیزی دوباره روش اضافه بشه بیاد. و واقعا اونم بحثی نیستش که هوش مصنوعی بتونه بیاد اینجا و اون مهندس، یعنی کماکان یه جورایی نقشه مثل نقش داره که حتما باید بتونه تجسم خیلی خوبی داشته باشه، زمان بذاره و اصلا کامپیوتر یعنی کمکی که بهش میکنه واقعا یه کمک بهش میکنه، ولی همه چیز تو ذهن مهندس میگذره و اون تمرکز مهندسی اگر نباشه و اون تجربه مهندسی اگر نباشه اون چه که باید در نخواهد اومد. و اینا بحثایی که واقعا نیاز به فرهنگ سازی و کار مهندس کاری که خیلی ارزشمنده در کاملا موافقم باشه در یک پروژه موفقیت آمیز. بسیار ممنونم، صحبت خیلی خوبی داشتیم. حالا اگر شما نکته پایانی اگر دارین که خوشحال میشیم بشنویم. نه خیلی بحث جالبیه که دوستایی که میخوان وارد این حوزه بشن به این مسائل دقت بکنن. حالا در کنار همه این بحث‌های قراردادی هم خیلی بحث‌های مهمیه. توی کامن پرکتیس آنتریو به این شکلی که خیلی قراردادهای مکتوب بسته نمیشه بین اونر، بین کلاینت و استراکچرال فرم، ولی این هم خیلی مهمه. یعنی همونقدر که بحث‌های تکنیکال مهمه، بستن این قرارداد هم توی کارهای ساز مهمه و میتونه از خیلی از مسائل در آینده جلوگیری بکنه. مرسی که دعوت کردین، با هم گپ زدیم. حالا امیدوارم که دوستانی هم که میشنون اگر نظراتی داشتن با شما در میون بذارن، شما به من بگید. بله حتما، ما در این پلتفرمایی که استفاده میکنیم امکان این هستش که دوستان نظراتشون رو بگذارن و واقعا غنیمته و استقبال میکنم از این نظرات و این که این دانش منتقل بشه، این فرهنگ سازی منتقل بشه در حالا جامعه ایرانی خودمون و بتونیم که در واقع کماکان خوشنام بمونیم و بهترین کارها رو ارائه بدیم. موافقم و خیلی خوبه که اگر دوستانی که تجربهشون بیشتره، نه زمان خیلی زیادی، زمانهای کوتاهی رو اختصاص بدن و بتونن حالا از طریق کامیونیتی هایی که وجود داره تجربیاتشون رو به دوستایی کم تجربه تری مثل من یا دوستایی که نیو کامر هستن انتقال بدن. این زنجیره انتقال تجربه اگر بشه فراهم بشه توسط حالا ارگانهای NGOیی که اینجا هستن خیلی خوبه. خیلی قوی نیست متاسفانه الان، یعنی حداقل من ندیدم یه چنین فضاهایی که واقعا این تجربه به شکل پرکتیکال منتقل بشه، ولی خیلی خوبه اگر حالا شما بیشتر توی این حوزه فعالیت میکنید، دوستای مختلف رو دعوت بکنید، نه به شکل مثلا یک سخنرانی ماهانه، به شکل یک کارگاه آموزشی و کاملا کیس محور. حالا تو هر زمینه‌ای میتونه باشه، نه فقط ساز. ویدیوهایی تولید بکنن و اون رو در اختیار جامعه ایرانی بذارن. این به رشد کلی جامعه خیلی کمک میکنه و به آینده شغلی اون افراد هم کمک میکنه. یعنی اگر من بتونم روی 10 تا مهندس تأثیر بذارم که سازه استانداردتری رو تولید بکنن،
در یک بازه زمانی توقع جامعه میره بالا و دیگه هر کسی نمیتونه بیاد با هر کیفیتی با هر دستمزدی کار بکنه، چون آروم آروم این بیلدرها، اون جی سی ها، اونرها میبینن که اوکی اینجا پس باید این مدل دیوار برشی استفاده بشه، اینجا باید این مدل تیر استفاده. این آروم آروم جا میفته. یعنی اگر من واقعا یه تجربه‌ای دارم و بیام اینو ارائه بکنم، شاید از دیده یه سری این باشه که خب که چی، مثلا من چرا باید مثلا کار، حالا واژه خوبی نیست، چرا مثلا باید رایگانی مثلا یه چنین کمکی رو بکنم، ولی در دراز مدت سودش به کل سیستم و همون شخصی که این تجربه رو داره شیر میکنه و در اختیار دیگران میذاره میرسه. من به این اعتقاد دارم. بله همینطوره، من همینطور. خیلی ممنونم. قربان شما، سلامت باشین. خدا نگهدار. قربان شما، خدا. سرای ما